به نام یاد خدا با عرض سلام نثار تمامی شما هموطنان عزیز که برنامه نوروزی ما را بیننده هستین. امید دارم که تمامیتان از صحت کامل برخوردار باشین و آمد سال نو هست. در روضه مبارک مرکز شهر مزار شریف قرار داریم و عزیزان بیننده با هموطنان ما گفتگوی خود داشتیم و آمد سال نو را به ایشان تبریک همچنان خود گفتیم و همچنان عزیزانی که از ولایت‌های دیگری به شهر مزار شریف مهمان هستند با اونا مصاحبه هم خود داشتیم. با ما باشین و برنامه ما را تعقیب بکنیم. و پیشواز از 5698مین جشن آریایی نوروز در بلخ و بلخیان در آستانه بزرگداشت و تجلیل از 5698مین جشن آریایی نوروز قرار دارند. این در حال است که از این جشن پرشکوه همه ساله با حضور داشته هزاران تن از مهمانان داخلی و خارجی در شهر مزار شریف مرکز ولایت بلخ تجلیل می گردد. جامعه و هستی نشان و هویت یک ملت است. هیچ ملت بدون فرهنگ خود قابل شناخت نیست و تشخیص هویت شده نمی تواند. افغان ها هم جزء از ملل جهان هستند که دارای فرهنگ غنی و با قدرت می باشند که خویش را صاحب فرهنگ بیش از 5000 ساله آریایی می دانند. و امسال شهروندان کشور در آستانه تجلیل از 5698مین نوروز قرار دارند. خواستم پیرامون بعض از عنعنات آن در این برنامه اندک روشنی بیاندازم و سخن چند پیرامون ویژگی های آن بیان نموده و برای شما آن را به تصویر بکشم.
خب بیننده های عزیز تلویزیون، در کنار دوست عزیز ما قرار داریم، با ایشان صحبت می داشته باشیم، ما را همراه باشین. خب در نخست برادر عزیز میشه خود با بیننده های عزیز ما معرفی بکنین؟ بله، احمد فیصل هستم، یک تن از کارمندان روضه شریف و دوره مکتبم فعلا به پایان رساندیم. اینجا از مصروف کاروبار هستم. بسیار خوب احمد فیصل جان عزیز، بر سال نو چه آمادگی ها گرفتین؟ مهمان ها هم از دیگر ولایت ها دارین یا نه؟ برای سال نو هر سال همه دکاندارا آمادگی خاص خود میگیره و ما آمادگی خاص خود گرفتیم و مهمانان در آماده را هستند و فعلا بعضیشان آمدن و بعضیشان درستند. دیگه شاید امکان داره که امسال یک کمی تعداد مهمانان کم شده باشه به خاطر که اوضاع یک کمی وخیم است، مهمانان ترسورده شده نسبت به سالهای دیگه، شاید امسال کمتر باشه و ان شاء الله که بیشتر خواهد آمدن. انشالله. خب فیصل جان عزیز، خودت قسمی که خودت گفتی مکتب هم به اتمام رسید امسال. بله بله. سال آینده بخیر، البته سال جدید، تصمیم داری که دانشگاه هم شروع بکنی، امتحان کنکور بتی؟ بله چرا نه، باید ما دیگه کوشش کنیم در حساب درس مکتب حساب دیگهش بخیر. این امتحانات نزدیک است، امتحانات کنکور و امتحانات پانتون، البته امتحان میتونیم هر کس آرزوش است که بله دقیقاً. خب تشکر از خودت فیصل عزیز. میشه پیامت و بیننده های عزیز به هموطنان عزیز ما که از طریق تلویزیون فروغ خودت میبینن داشته باشی؟ پیام ما نمیسته که دیگه نمیشه مردم میان و میرن به حساب تفریح و خوشحالی و یک سیل و سیاحت و از هموطنان ما جدی خواهش میکنیم، تقاضا میکنیم که مثلا بعضی از مردم بازاری میکنن و دیگه نظافت هم مراعات نمیکنن. ما باید در حساب همکاری با دولت سعیم باشیم و یعنی همکاری باید مردم همراه ما و همراه دولت بکنه که نظافت هم مراعات بکنه. بسیار خوب، تشکر فیصل از شما. خداحافظ. بیننده های عزیز، خب در کنار ما باز هم یک دوست دیگر ما قرار دارن، با ایشان مصاحبه می داشته باشین، با ما باشین، ما را همراهی بکنین. خب در نخست از دوست ما می خواهیم که خود معرفی بکنن و آیا از مزار شریف هستند یا هم که از ولایت های دیگری به شهر مزار شریف به خاطر سال نو مهمان آمدن. به نام خداوند بخشنده مهربان، من مهندس جاوید قریشی هستم، باشنده شهر مزار شریف هستم. دیگه ما در حقیقت میزبان هستیم دیگه. بسیار خوب، امیدوار هستم که در این سال نو یک میزبانی خوبی کرده بتانید از مهمانان مزار شریف. خب خداوند از همه تر بهتری را باید بگوییم که امنیت سرتاسری را بده تا مردم ما در صلح و رفاه بتانن سال نو تجلیل بکنن. مهمتر از همه امنیت است. رنگ و بوی سال نو نمایانگر از بهارش است و یا ما از خدایی را میخوایم که یک بهار پرسبز باشه تا هر عزیزی ما که هر گوشه نقاط افغانستان مهمان ما هست ما بتانیم یک مهمونی خوب کرده باشیم. دقیقاً. گپ خیلی خوبی را اشاره کردین. خب برادر عزیز، بر سال نو، بر سال 1398 چه آمادگی‌هایی گرفتین نسبت به سالهای گذشته؟ خب هر کسی پیش خود یک پلان تازه داره. ما هم این سال به فال نیک میگیرم و کارهایی که زیر دست دارم به خاطر سال جدید در اون موارد پلان‌های خوبی دارم تا بتونم این سال هم مثل سال قبل با یک مقدار انرژی خوبتر بهتر پیش بریم، به خاطری که هر سالی که پیش روی است ما یک ایده، یک انگیزه تازه داشته باشیم به خاطر بهبود کارهای خودمون. ان شاء الله که همیشه موفق باشین و سال 1398 یک سال پربار، یک سال پردستاورد براتون باشه. سپاسگزار. من از این طریق تلویزیون زیبای شما یک بار دیگر سال نو به تمام عزیزانی که از هر گوشه و کنار افغانستان به دیار مولانا میآیند مبارکباد عرض میکنم و از خداوند میخوایم که هر سالشان پربرکت، پر سعادت، پر دستاورد و بالاتر از همه امنیت و سرتاسری به کشور نازنین افغانستان آرزومند است. خیلی سپاس برادر عزیز، خیلی خوش شدیم با شما. از شما و از تمام دستاندرکاران خوب شما. خب عزیزان بیننده، در کنار یک هموطن هراتی ما قرار داریم که از شهر زیبای هرات به مزار شریف آمدن به خاطر سال نو و از سال نو تجلیل بکنن. خب در نخست میپرسیم از ایشان تا خود با ما معرفی بکنن. سلام علیکم، با ما خود معرفی بکنید کاکا. ان شاء الله خیریت. تشکر از شما. اسمتان و از شهر هرات با کدام مناسبت به شهر مزار شریف تشریف آوردین؟ ما شهر مزار شریف واسطه میله گل سرخ به شهر مزار شریف آمدیم. خب خانه دوستا است یا خانه خیشا است یا هم که چه قسم است؟ خونه قومام است، خونه دوستا و برادران زیاد هستن. خونه کاروبار داریم.
کار تجارت و معامله داریم. بسیار راضیم. فضل خدا مزار شریف بسیار آروم است. که گفت جهتی انشالله نیست. انشالله سال نو به خوبی و خوشی تیر میشه انشالله. بسیار خوب کاکا جان، از برگزاری و چگونگی سال نو در هرات میشه کمی بر ما بگوین که در اوجه چگونه برگزار میشه، هموطنان عزیز ما در اوجه چگونه سال نو را تجلیل میکنن و سال نو را می داشته باشن؟ این مزار هرات هم که هستم سال نو تجدید میکنم. یک روز دیوان است، یک روز اونجا هم جنده مولا و سلطان میر عبدالواحد شهید بالا میشه. مردم بسیار آرزوی دارم که آرومی صلح سرتاسری در افغانستان بیایه و مسلمان ها از این مشکلات و رنج و خونه و دلجمع شد. خیلی خوب، پیامتان به هموطنان عزیز ما و کسایی که شما را از دریچه تلویزیون فروغ بیننده هستند چی است کاکا جان؟ ما از اینا بسیار خوش و راضی هستیم که انشالله قیام برسونم. انشالله خداوند آرومی صلح سرتاسری در افغانستان بده انشالله. خیلی تشکر از شما، زنده باشین. زنده باشین. سلام. میشه در نخست خود بر ما معرفی بکنین و بگوین از کدام ولایت افغانستان به شهر زیبای مزار شریف تشریف آوردین؟ سلام بر شما و سلام حضوری همه کارمندان تلویزیون شما و همه بینندگانی که ما را از طریق کامره تلویزیون شما میبینم. اسم من نصیر احمد دانشیار هستم و یک از محصلان دانشکده انجینری طلبه. بسیار خوب، از خود شهر مزار شریف هستین شما؟ مهمان هستین یا از کدام ولایت دیگری آمدین به عنوان مهمان یا فعلا میزبان هستین؟ ممنون. قسمی که قبلا یادآور شدم از ولایت تاخور هستم و اینجا محصل هستم فعلا در مزار. بسیار خوب، ان شاء الله همیشه موفق باشین. سالهای گذشته هم یعنی به خاطر تجلیل از سال نو به شهر مزار شریف آمده بودین؟ متاسفانه سالهای گذشته مصروف درس و بعضی مشکلات زندگی بود که نمیشد بیم و مدت 2 سال است که در مزار سپری میکنم و ماشاءالله میبینم که مردم روز به روز رو به پیشرفت و رو به ترقی هستند و هر سال بهتر از آنچه که سال قبل است ایرا تجلیل میکنم و به خوبی پیش میبرم. خیلی خوب، و میشه پیامتان رو به هموطنان عزیز ما و به کسایی که شما را از طریق تلویزیون فروغ بیننده هستند داشته باشین و بگوین؟ ما در اولتر از همه صحتمندی همه هموطنان عزیزم را خواهان هستم و بعد از او اگر ما صحیح بیاندیشیم و علمی و منطقی بیاندیشیم در حقیقت ما یک سالی که تجلیل میکنیم، نوروزی را که تجلیل میکنیم، حاصل تمام کارکردهای را که در یک سال داریم او را تجلیل میکنیم. یعنی ما زنده به خاطر هستیم که باید ترقی بکنیم. وقتی که ما حامل یا سال نو تجلیل میکنیم به این معنی که در یک سال گذشته ما چی دستاورد داشتیم و ان شاء الله می داشته باشیم. پیام ما به همه بینندگان تلویزیون فروغ است که تا میتونن برادر دوستی، صلح، اخوت و مهربانی را در جامعه پیاده بکنن و قسمی که آیه قرآن کریم است بسم الله الرحمن الرحیم ان اکرمکم عند الله اتقاکم، یعنی بهترین شخص کسی است پیش خداوند که تقوای زیاد داشته باشه. هیچ کس از هیچ کس کمبودی یا ضعفگی نداره. همه ما برادر هستیم، همه ما یک قوم هستیم، همه ما هم زبان هستیم. گپ خیلی نیک و خوبی را اشاره کردین. سپاس از شما و یک بار دیگه سال نو را به شما و تمام برادرای تخاری ما مبارکباد و خوش استباد میگم. زنده باشین. من به نوبه خود سال نو برای شما و برای کارمندای عزیز شما و برای همه بینندگانی که ما را از طریق کامره تلویزیون فروغ میبینن مبارکباد. تشکر از شما. سلامت باشین. سلامت.